خیلی خوش آمدید عزیزان من، جوانان ما، نوجوانان ما. حسینیه رو صفا بخشیدید. ببینید، من در یکی دو تا سخنرانی قبلی گفتم که علائم زیادی وجود داره که نظم کنونی جهان داره تغییر پیدا میکنه. امروز روز به روز بیشتر واضح میشه که نقشه سیاسی دنیا در حال تغییر. اون مسئله یک قطبی بودن و زورگویی کردن یک قدرت یا دو قدرت، حالا فرق نمیکنه، بر کشورها و بر ملت‌ها و اینا، این حالت مشروعیت خودش رو از دست داده. یعنی ملت‌ها بیدار شدن. نظام تک قطبی مطرود شده است، به تدریج داره مطرودتر می شود. نظم جدیدی بر جهان حاکم خواهد شد. یه خطوط اساسی هست که این نظم جدید مطمئناً این خطوط اساسی درش هست. اولش عبارت است از انزوای آمریکا. در نظم جدید جهانی آمریکا منزوی خواهد بود. خط اساسی دوم، انتقال قدرت سیاسی و اقتصادی و فرهنگی و علمی حتی از غرب به آسیا. نقطه سوم، خط اساسی سوم، فکر مقاومت و جبهه مقاومت گسترش خواهد یافت که مبتکرش جمهوری اسلامی است. خب حالا در این دنیای جدید ایران چه کار است؟ ایران کجا قرار میگیره؟ جایگاه کشور عزیز ما کجاست؟ این اون چیزیست که باید شما فکر کنید روش. این اون چیزیست که باید شما خودتون رو براش آماده کنید. ما میتوانیم در این نظم جدید یه جایگاه برجسته‌ای داشته باشیم.